همونطور که در اخبار نمایشگاه دستاوردهای 30 ساله فعالیت وزارت علوم به آگاهیتون رسید، دانشجویان دانشگاه امیرکبیر موفق شدند خودروی الکتریکی بسازند به نام روژان. امشب با 2 تن از سازندگان روژان آشنا می‌شوید. سلام عرض می‌کنم، شبتون بخیر و خیلی خوش آمدید. بنده سلام عرض می‌کنم خدمت شما و تمامی عوامل پشت صحنه و تمامی ایرانیای عزیزی که دارن این برنامه رو می‌بینن. متشکرم. آقای درزی شما؟ بنده عرض سلام دارم خدمت همه بینندگان عزیز و شما مجری محترم. متشکرم. جناب شهرسواری بفرمایید که چرا اصلا به فکر ساخت این خودرو افتادید؟ چه ویژگی داره این خودرو؟ این خودرو انگیزه اصلیش برای ساختش برطرف کردن مشکل شهری و مخصوصا ترافیک و آلودگی هوای شهرهای بزرگی مثل تهران بود که به واسطه اون ما حتی تونستیم آلودگی صوتی خودروهای بنزینی رو هم از بین ببریم، به این صورت که ما خودرو الکتریکی ساختیم که موتور الکتریکی داره، هیچ دودی نداره و بدون کوچکترین آلودگی صوتی هستش. خب نمونه‌های در واقع اسباب بازی وسایل الکتریکی هم وجود داره، خودروهایی هست که بچه‌ها ازش میتونن استفاده بکنن. چه ویژگی داره این خودرو و اینکه آیا از مهندسی معکوس استفاده کردید برای ساختش یا اینکه طراحی تمام قطعات کار خودتون بوده؟ در رابطه با اینکه خودروهای کوچیک هست، این خودرو خب قابلیت شهری داره. بله. میتونه یک سرنشین رو با حد اکثر وزن 100 کیلوگرم جابجا بکنه. بله. در رابطه با اینکه حالا ما مهندسی معکوس کردیم در رابطه با ساخت این خودرو، نه، این خودرو تماما طراحی خودمون هستش. بله. و ساخت خودمون، این مهمتره. یعنی ما در رابطه با ساخت این از هیچ جای کمک نگرفتیم و تنها تونستیم که تو دانشگاه این خودرو رو بسازیم. آقای مهندس ارزی، با توجه به اینکه این خودرو الکتریکی است بفرمایید که در واقع موتور و سیستم گشت‌آور این رو هم خودتون طراحی کردید یا اینکه قطعاتی هست که کنار هم قرار گرفته؟ بله، در رابطه با سیستم نیروی محرکه این خودرو با خدمتتون عرض کنم که این موتور خب در اصل موتوری بوده که ما داشتیم، اما مهمترین بحث در قسمت نیروی محرکه این هست که ما 3 تا باتری داریم. 3 تا باتری 12 ولت و 38 آمپر ساعت که ما باید این باتری ها رو به موتور اتصال بدیم. در واقع اینجوری بوده که همیشه تو کشور موتورایی که وارد می‌شده بردا همراهش بوده، ولی ما درایورهای این خودرو رو کاملا تماما خودمون طراحی کردیم و این درایور توسط LCD که در قسمت جلوی راننده قرار میگیره کنترل میشه و میتونه توانی که از موتور بکشه رو در واقع تغییر بده با اون LCD که اونجا قرار گرفته. خودرو در حال ایستا چند ساعت میتونه روشن باقی بمونه؟ در واقع ما اینو اینطوری در نظر گرفتیم که 45 کیلومتر مسافت که طی کنه این خودرو یعنی فرق نمی‌کنه حرکت کنه یا در جا روشن باشه. در این خودرو درایورش به نحوی طراحی شده تا زمانی که شما 3 حالت داره، حالت فری، حالت خاموش، جلو و عقب. بله. تا زمانی که فری است شما رو پدال گاز فشار بدید به شما خودرو حرکت نمیکنه، اما وقتی حالت فوروارد یا بکوارد رو دارید تا زمانی که باز هم به پدال فشار ندید خودرو روشن نیست. زمانی که به پدال فشار میدید جریان از باتری کشیده میشه و به موتور منتقل میشه توسط درایورهای طراحی شده و موتور شروع به حرکت میکنه. اما نکته اینجاست که زمانی که شما پدال رو از روی بردارید، از روی پاتون از روی پدال بردارید، در واقع به صورت اتومات ماشین خاموش میشه. با توجه به اینکه به هر حال ویژگی‌های خاص حجم و مصرف پایین انرژی و بی صدا بودن و آلاینده نبودن رو این خودرو داره، توی نمایشگاه شما این رو عرضه کردید و مورد توجه هم قرار گرفت و یکی از غرفه‌هایی بود، غرفه دانشگاه امیرکبیر، به ویژه قسمتی که این خودرو قرار گرفته بود که خیلی جمعیت رو به خودش جلب می‌کرد. اونجا سفارش کار هم گرفتید شما؟ در رابطه با سفارش کار مردم خیلی استقبال کردن، یعنی واقعا میگفتن که این ماشین‌های تولید انبوه داره، اگه تولید انبوه داره ما کی میتونیم بخریم این خودرو رو. ولی خب این نمایشگاهی بود که هم ما با مردم عادی طرف بودیم، هم با مسئولین که میومدن بازدید میکردن. از طرف مسئولین ما یه مشکلی که داشتیم این بود که اونها ماشین ما رو ماشین صنعتی نمیدونستن، ماشینی نمیدونستن که بشه تولید انبوهش کرد. من در رابطه با این تولید انبوه و حالا که کی میشه این محصول به مردم ارائه کرد، اینو باید خدمتتون عرض بکنم که این خودرو
با هزینه تقریبا 5,500,000 تومان ساخته شده. البته با هزینه‌های آزمایشگاهی تستایی که ما گرفتیم به 8 میلیون تومان رسیده که این البته برای نمونه‌های اول هستش. ولی خب این برای تولید نمونه‌ای که بخواد نمونه اول باشه و تولید صنعتی بشه واقعا خیلی هزینه کمی هستش و من در اینجا از مسئولین محترم میخوام که از ما دانشجوها این رو به عنوان یک توانمندی بدونن، این رو به عنوان یک محصول صنعتی که بشه همین الان تولید صنعتیش کرد ندونن و از ما حمایت بشه تا انشالله بتونیم این محصول رو به دست مردم برسونیم. آیا فکری کردید که در واقع با اتاقای مختلف در واقع این ماشین رو برای مصارف مختلف بسازید؟ دقیقا همینطوره. ما یک سری کاربردها در ذهنمون داشتیم و این خودرو رو طراحی کردیم و ساختیم و جالب اینجاست که ما خیلی از کاربردها رو از طریق خود مردم فهمیدیم. ما فهمیدیم که این خودرو رو میشه تو یه رستوران برای سرو غذا استفاده کرد، البته با تغییر اتاق و رستوران خیلی باید بزرگ باشه. بله هتل ها معمولا و خیلی جاها سازمان بهشت زهرا حتی از ما دعوت کرد که اونجا چنین محصولی داشته باشیم. فرودگاه ها، بیمارستان ها به دلیل نبود هیچ گونه آلودگی صوتی و زیست محیطی در این خودرو، در رابطه با افزایش کارایی این خودرو خیلی جا هست. حالا برگردیم باز به مسئله فنی خودرو. شما اشاره کردید که تمام قسمت‌ها رو خودتون طراحی کردید و خودتون ساختید. ابتدا برای یک بدنه موتور رو سیستم در واقع محرکه رو آوردید قرار دادید یا اینکه نه موتوری داشتید که برای اتاق ساختید؟ اصلی ترین قسمت یک خودرو یا قلب تپنده هر خودروی موتور خودروه. ما اول موتور خودرو رو تهیه کردیم، طبق اون شاسی رو ساختیم و طبق شاسی بدنه رو ساختیم. خب یعنی در واقع بدنه‌ای که شما ساختید موتور تحمل اون بدنه رو داره و میتونه که اون رو حرکت بده. چقدر سرعت داره این ماشین؟ این ماشین حداکثر 60 کیلومتر بر ساعت. 60 کیلومتر واقعا میره؟ اینو تست کردیم. بله. ما خیلی دوست داشتیم بینندگان گرامی که در واقع این ماشین رو بیاریم توی استودیو، ولی با توجه به اینکه 2 متر طول داشت و نمیتونستیم به هر حال تو فضای استودیو قرارش بدیم. بفرمایید که طرح بعدیتون چیه و تیمی که در واقع روی این ماشین کار کردن پروژه بعدیشون چه خواهد بود؟ در رابطه با طرح‌های بعدی خب مردم به ما واقعا خیلی ایده میدادن مثلا تو این نمایشگاه، ولی والا ما بهترین ایده‌ای که اینجا گرفتیم یه خودرو الکتریکی 2 نفره هستش که نه 1 نفره باشه نه 4 نفره، که هم حجم کم خودرو تک نفرمون رو حفظ بکنیم و هم بتونیم 2 نفر سرنشین رو تو با خودرومون جابجا بکنیم. ما طرح بعدیمون این هستش، البته با ریدیزاین کردن و دوباره طراحی و کاهش وزن خودرو. اون وقت برای حرکت خودرو باید پدال پایی رو هم در واقع استفاده بکنن. میخوام برسم به این که مثلا معلولین یا جانبازان کشور هم میتونن از این دستگاه استفاده کنن به صورتی که با دست در واقع حرکت بدن یا با حرکت چشم. اینو تو برنامه‌تون دارید، تو طراحیتون هست؟ درایورهایی که برای ماشین طراحی شده به این صورت هست که کلاج نداره. یعنی شما فقط با پدال ترمز و گاز سر و کار دارید. بنابراین با 2 تا هندل که میاد به سمت دست مال معلولین یا جانبازان عزیز میتونید کاملا خودرو رو تک سرعت هست ماشین شما؟ نه خیر. وقت چطور کلاج نداره؟ خود دنده اتوماتیکه؟ بله. گیربکس ما در واقع تمام الکترونیک است. اون LCD که خدمتتون عرض کردم ما روش یه حالتایی از توان موتور قرار دادیم، به این صورت که از 0 تا 100% توان موتور هم در حالت فوروارد هم در حالت بکوارد توی سطوح در واقع شیبدار و مسطح چطوری کنترل میشه دور موتور؟ دور موتور عرض میکنم خدمتتون که از 0 تا 100% تنظیم میشه. بله. شما انتخاب میکنید 50% توان موتور رو فرضاً، زمانی که پدال رو تا تحت فشار میدید شما اون موقع 50% توان موتور در واقع ازش استفاده میکنید. شما تو حالتی که توی یه سرازیری قرار گرفتید میتونید از 20% توان موتور استفاده کنید و حالتی که تو سربالایی قرار گرفتی از 100% توان موتور استفاده کنید. در حین رانندگی میشه اینا رو تنظیمات و تغییرات خیلی کار نمیبره. مشابه خارجی هم به هر حال خودروهای الکتریکی دیده شده میسازن در کشورهای مختلف. بررسی کردید ببینید که چه تفاوتی داره آنچه که شما در واقع کار کردید و خودرویی که در خارج از کشور ساخته میشه؟ هم به لحاظ توانمندی هم به لحاظ در واقع ساختار. صحیح. خودروهای الکتریکی به دلیل کوچک بودنشون
تو آسیا جنوب شرقی خب خیلی مورد استفاده قرار میگیره. بله. به واسطه اینکه خب مشکل ترافیک زیادی دارن. یکی از کشورهایی که تو دنیا تو این زمینه خیلی سرمایه‌گذاری کرده کشور استرالیا هستش که البته تونستن زیرساخت‌های کارشون هم درست بکنن. به فرض مثال فروشگاه‌هایی دارن که خودروی الکتریکی مستقیم از مثلا پیرمردها و پیرزنایی که سالمند هستن نمیتونن رفت آمد داشته باشن، میتونن از منزل سوارشن و فروشگاه‌های تربیه کردن تو کشورشون که راحت با این میتونن برن خرید بکنن تو فروشگاه برگردن. و این بیشتر زیرساختشون مهمه که ساخته شده باشه. و مقایسهش خیلی کوتاه بفهمید که با کاری که شما کردید چه تفاوتی داره؟ قیمت تمام شده ما بسیار بسیار کمتره. چقدر حدودا؟ اونها نمونه‌های اولشون هول و هوش $1 میلیون در اومد. بسیار خیلی ممنون از حضورتون و از اطلاعاتی که ارائه کردید. این توضیح رو هم میدم که به هر حال این برنامه به نوعی رونمایی از روژان خودروی الکتریکی هم هست که توسط تیم در واقع سازنده خودرو در دانشگاه امیرکبیر موفق به ساختش شدن که انشالله موفقیت‌های دیگری رو هم از شما مشاهده باشیم و اون رو به اطلاع بینندگان عزیز و ارجمند برسونیم. به اتفاق شما خداحافظی می‌کنم با بینندگان عزیز و ارجمند از اینکه امشب هم همراه ما بودید. از شما سپاسگزارم. تا شب دیگر، شب بخیر و خدا نگهدار.